بفرم. تو در نکنی تو در نکنی داربان جده الله شکر. خرسی خرسی سلام. یا الله سلام. خوبی سلامتی؟ خبر؟ سلام خوبی؟ خوبی سلامتی مادر؟ سلامت ممنونتی. چه خبر؟ سلامتی خیلی. بفرم. تو در نکنی تو در نکنی داربان جده تو در نکنی سلامتی ممنون. دشمن شرمنده چند؟ برفم لاشو خیلی برف زیده. خدایا شکر واقعا باره با فجی رو بیدیم سرعت برف زید. برف خوبی زیده میزا برف جی رو بیدیم. میزا سفید پوش رو بیدیم. واقعا هم وقتی طبیعت ای برف بینه لذتی بره حالا. خیلی خوشحال بیدیم برف زید. یکی سالا برف سنو نزدیم. واقعا خس خدایا شکرت. مردم واقعا ما تا برف زنه خیلی خوشحالی بود. یا نه در خوشحالی برف در بازی کنیم. بازی بکن. قضاش نام و ساده داخل یه داخل بای بردشویه میشه. میگردیم داخل. برف هم بره داخل نفتیه. نفت دیگه خرابی با خوب کاری داخلی لازم شنو بشو داخل. نه لازم شنو همون استفاده شو کنیم. برف هم محکم خسی بیو خسی سلام کن. سلام خسی سلام خسی مادر اینه بردم دا
دیگه هم آوردم واسه سگ. خب هم یه خورده یه مربی خوردش خیلی خورده سیده شم نمیستیش دستی در نکنه ها چکنی والا ای خواهد چه هم دیده خانم که مچه دستی در نکنه من ازش تشکر کن تشکر که خدا سلامتیش بده خدا هرچی خواستش بده ممنون شید دستش در نکنه واقعا ما شرمنده شیم خدا واقعا هرچی مادر ازش تشکر نکنی بازم خدا هم همیشه دعا کناسیش دستش در نکنه هرچی تشکر هم بهش کنی بازم کن ممنون شیم خدا سلامتیش بده خدا کمکش کنه خدا شکر برف محکم میزنه مادر الهی شو از نعمت الهی در محکم بود بار خانم نره مدرسه؟ بار نه یه تحصیله یه بار ابتدایی ها؟ بار نره تحصیله حالا هم باید تو شیفت زور بیدی؟ من شیفت زور بیاد تعطیل بیم بخاطر این باعث برف امروز یک نه تعطیل رو بیا برف محکم میزنه برف محکم زد الهی شو از نعمت الهی رحمت خیلی برف نشسته مادر کپسول گاز خیلی مهمه حواست بود حالا هر وقت گاز بخوری تموم که بگو تا کپسول بیار شما زیاد گاز استفاده نکنی خواه؟ به او گاز حالا هر وقت احتمال زیاد حالا چند روز پیش خود اینترنت نبیکنن قد بیرن دونو نعمت کپسول گاز الا بردم پرت چرا یاد بود ده پرن الا دست دنک ولی چون که بخاری 24 ساعت روشنه زودتر گاز کپسول تموم میبوه یعنی تموم بود کپسول گاز ازا گازه وصل کن به بخاری تا برم او کپسول دوباره پر کنم دوباره او چینه وصل کن به ازا گاز دست دنک اما بس شکنمش حالا ای تستش کن هر روز بلندش کن ببین
اگر دیدی زیاد سنگین یعنی گاز داخل کپسول هست. اگر دیدی که ثبت کپسول گاز یعنی بدون که گاز داخلش نیست زیاد. دونو دا هر رو چش کن. اوی بسی چیز خیلی داخلی اینی سب خوری دو میره چیه در نروه گاز اینم نیمی داغ بو بتا من برام میمس سرچ مش داخل صالح آتی. تاکل میشه بشقاب همونی بعد خرسی و اینش عادت چی یا نه؟ ایره داخلی با خونه جدیدش. ایره داخلی شمون نه نه راستش برو آدم دا برو از اون طرف یه قیرگینیش نه چردیا نه احتمال داره او بده داخلش همین سه زود ورداستش همینش همون رو پاش تا بره آخر بیا همش جلوتر تا رفت داخل سرد هوا همیشه غذا خیلیش غذا نمونه وسط خونه چون برک نه داخل نگاه کن دیگه برف نیجرش بیا قدم رو حالا نگاه سر پشت بوم این نکردی برفاشو پای نکردی نه یا وقتی او نره باز برای بروفمش یو پشت بومش ایزگام شی بندی نکه که درست آبش بره بیرون نه همین اینا برف از زیر خطریه برف یا سرش باز برای بروفمش لا والله ما چم حالا هم بیا کمک مادر برو رو پشت بوم باش تا جواب منو بیا. حالا خودتو بپوش نگاه کن مادر چقدر برف سنگینی زنه همین الان روی این شدی روی کلای سگ
الان چقدر برف نشسته. بالا برف نشست. الهی شو عزیز رحمت الهی. الهی شو. چقدر برف روسته. چقدر برف سر پشتمون جمع بیده. الان زوده تابرین چی بچه؟ برای پاچه نازا دارین همین زورو. برف سنگینی زنه مادر. یا شو عزیز برف. یا نعمت خدا. مواظب بود خیلی لیزه. خیلی لیزه مواظب بود. برف نشسته. سمال دیگه چیز معلوم نی. خیلی نشسته. اینقدر سفید پوشو به کوهستانه در معلوم نی اصلا. معلوم نی که خیلی معلوم نی. بکو طرف میشه. حق نداره فقط به جلو نریزی شو. ازمو دم ازمو اولش. اویل اولش برو بیا برو. یا کن برو از همون گوشه از همون اول برو پایین یا از وسط شروع کنی. ها از همون گوشه برو پایین به یاریش کرو این گوشه نه برزی ایور این سمت برز پایین او سمت بره پایین خودش. کار سختی کنی چرا؟ نگاه مردم روستا سر از ما خوشحالن بازی کنه. بازی بر خوشحاله. گره بازی کنه. خوشحاله مایی. الهی. خوشحالی چی داریم؟ زود حواس سر زود بروفش تا بره. نام بیایو. او تیم بیده خیلی خوب. تیمش نه. بیارش. جون برام. زارو فایده نداره. با بیله بیاوردی. بیله سری بیاری. ما برو ایر از بیله وردار بیا. واضح نگاه کن مادر
روی همین پناهگاه سج نگاه کن دوباره کلاه سفید پوش شدی ماشاءالله برف سنگی میزنی برف ماشه میزنی آقا بیا بالا داره چه شد این تو مادر نه برو که سنگی نه بودی نتری اصلا برف جا کنی بعده برف نشست رو هم دیگه سنگینی و بود دیگه اصلا خیلی بد جا بود فقط تواس تو بو ای پوست ایزگام زخمی نکنی Da. İgon bu daha yine proofing. Anzu barf zayıf ise sade ben proof. برو پشت بیاد تو چشم برو تا برو برف میزنم نگاه کن باز دوباره این سمت مادر این گوشه باز دوباره برف دور افتش یه دو ساده برف خوب بشینه شده بیل بیاین برو خوب بودش مادر بیا یواش بیا قدم دست مادر تا بیا یه وقتی نخوره زمین مادر فایده نداره هرچی کنی دوباره ایشینه نگاه کن رو نه با بتای 10 سانت هم سانت ولی برای تا دست میده جمهور باید دست میده Emre alsın. ها مواظب بود خیلی دیزه بشین بعد برو بادم پای بده Böyle bir vurur. Destine bir. برو نه ترس پلزوی پاته İyi. Ne aslında nasıl şunu? Hatta. Ne? مادر نگران نبیا چند دیگه برو جلوتر ما چشم داری اده چی ترسی نه ترس اده چی نت بس خبری نکن چیزی ندی آدم بازجوراتر صحبت کنه
نگاه کن دوباره مال اصلش پوشیده بود. آه پوشیده. همیدن پاش بروف ها. دا ها این خرسی کلان پلاش خا بسیار با نیبی. پنزیرش فکر کنم پارش شده. با پنجرش پارش شده. و یه موچتی بیدیم شش. فرنا آره پلاستیک ماده. پلاستیک های چه یک کونه مانندی با دیوش همون موچت کورنه یه موچت بی چه تیبی تا من بستش. همون موچت هم خیلی خوبه. همون موچت هم به چسبی خیلی خوبه هم. جنیترنه پارش کنه اتفاقا بارم چند تا یاره. چیده بی جفتر بینه و بال. با بجوری تا پیداش کن. یا همین لباسش آتیش زده همین بوده. همین لباسش آتیش زده ها همین خوبه. همین اتاب زنیمش. دلا کن ها. با قیچی کنشه. اونا برا قیچی رو بیا. قیچی بیا تا اندازش کنه. خیلی داد خوبه؟ اونا با میخو اینا بیا. تعیینش کن. خب حالا اضافه شه برمانه. بریشه چند بار بیشتر جای بال. درست بیتر خوبه. حالا اضافه شه اینه بر اضافه شه. ازیل شروع کن بیا ازیل. ازیل بیا ببرش. میخواد کنه نمیدونم اون طلبه من اصلا سر بیتونم زنبیل. ببر چند بزن. چه چند بار بالا. خب حالا از واقع چیش که بیا. با فاصله بزن شو. فاصله بیشتر. خوبه.
داده نتونه پارش کنه ها ده هم اتفاقا نتونه بادم کمتر داره باشه. چه قدام برای او بر چشش بیار چه بدوش نوبیه چه دیگه بیشتر میخوام حالا بلندش کنیم بین ستوری رو بیده برفه چه تمیز کن ای باشن که پوشیده خیلی خوب عالی حالا بهتره تاشتده دنی تری کنه نه تست کنه تمش شبا ای داره خیزنی ها ها ده شیزانی داخل ایده مادر دیگه بهتره یه جاش نه چند کوچیک‌تره فضا گرم‌تره جا هرچی بزرگتر بوده فضا سردتره ها ده داش کتیکی ها نه تو داشتم درسن هرو خیرسی خیرسی Tamam daha sonra şuştu. یک کس دست مدار خیلی زور بخرین Anne şuna. ها
اما وقت خرسی گوشت شدی دیدی گوشت نشه یه دو تا تیجه رو بردم ادا او پس شو کن بدش تا بخره حالا انگار برف هم کم کم میوردانه خدا من خوب برزه از این نعمت الهی شکر خرسی بارا دی خدا داره چند یواشتر مادر یه آه این کاپشنش باز چه بود که اصلا اید هاری دی برف بزکنی برف چند سالی برف نریمه مادر تو میزنی؟ اینو با بزنی حواس ببون فقط نبود داخل پناهگاه خرسی اوی قوره این بار یکی بزنم این بهار چی خواه این وسط این وسط بابا مادر یخ دیم واقعا کار نوری مادرم باید برم جایی کار دارم سلامت کار نوری؟ خداحافظ مواظب خودتو بود شایم. کار نوری؟ خدا بابا این خرسی هم مواظبش بود
مادر خرسی نه مواظب بهش بود داره بزن ها داره زنین کار نبوده سلامه خداحافظ